درود، با ما همراه باشید تا با هم از کوشاداسی به استانبول از گرونترین راه دنیا سفر کنیم و کلی تجربه های جالب داشته باشیم. درود به شما. داریم از کوشاداسی میریم استانبول از طریق جاده جدیدی که باز شده که طول مسیر رو از 8 ساعت به 5 ساعت کاهش داده. میگن جاده خیلی خوبیه. گفتیم با هم ببینیم چطوریه. همونطوری که شاید متوجه شده باشیم ماشین خیلی کثیفه، چون به خاطر این داستان قرنطینه ما خیلی بیرون نمیریم و همیشه میمونه زیر باد و بارون و همه چی. خاطر همین گفتیم سر راه بریم یه پمپ بنزینی. اینجا همیشه پمپ بنزینا توش در واقع این امکان وجود داره که شما یه سکه بندازی و به شما امکانات کارواش رو میده که بتونی خودت در واقع ماشینتو بشوری. ما گفتیم بریم حداقل یه آبی با فشار بگیریم و ماشین یه ذره حالت در بیاد. شیشه رو هم تمیزتر کنیم که فیلم خوبتر بشه از این به بعد و بعد راه بیفتیم. شهر هم که شهر سلجوکه که در واقع برمیگرده به همون سلجوقیان که راجبش می‌دونیم. یه شهر تاریخیه، کوچولویه، خیلی خوشگله که توش هم در واقع بنای معروف افسوس هستش، هم یه کلیسای خیلی قدیمی هستش و در واقع پرستشگاه خیلی قدیمی هستش. همون قرن اول مسیح بعد از میلاد. آره، از حتی قبل از اونم اینجا در واقع تاریخش برمیگرده به قبل از مسیحیت، ولی یکی از در واقع زمانهای پررنگ تاریخیش همون قرن اول مسیحیته که اینجا یکی از کلیسای معروف مسیحیان کلیسای افسوس بوده و در واقع از این بابت شهر معروفیه. اینجا هم یه چیز جالب وجود داره، نشون بده. نمیدونم اصلا برای همین کاره یا نه، ولی ظاهراً ماشینایی که برای این کار ازش استفاده میکنن. میکنن. اینجا آب میریزه رو ماشینه و بعد برفاکنه رو میبنیم شیشه ها تغییر میشه. کارواش کرونایی. ظاهرا فقط ما نیستیم خوشحالیم، همه میان و خیلی هم لبخند رضایت دارن. آره. نکته جالب تو جاده‌های ترکیه گلای زیادیه که همه جا هست. خیلی همه جا پر گل و سبزه. 14 جونه 25 خرداد و ترکیه حدود یه 10 روزی میشه که قرنطینه این سفت و سختش رو در واقع برداشته و با یه سری قوانینی
اجازه داده که مردم زندگی عادی خودشون رو داشته باشن، ولی با رعایت اون قوانین که مثلا یکی از مهمترینش اینه که باید ماسک بزنی. هر زمان هر جایی هستی که فضای عمومی، حتی اگر توی پارک و جنگل هم هستی باید ماسک بزنی. یه قانونیه که گذاشتن و من نمیدونم چرا مردم فکر میکنن که کرونا رفته. نه فقط اینجا، یعنی همه جای دنیا احساس میکنن که حالا که کشورها قوانین قرنطینه رو یه ذره شلش کردن این معنیش اینه کرونا رفته. یعنی مثلا اصلا یه جوری احساس انگار که دولت ها کرونا رو آورده بودن با قانون قرنطینه، الان هم بردنش، تموم شد چون قرنطینه رو شل کردن. اصلا همه یادشون رفته که هیچی عوض نشده، شرایط عین قبل، باید عین قبل مواظب باشین. ماسک هم میزنن، مثلا ماسک رو میزنن زیر گردنشون. من فکر می‌کنم این ماسک یه قدرت جادویی داره، فقط باید باشه، یا میزنن تو دستشون یا میزنن رو دهنشون ولی دماغشون آزاده. حتی اینجوری بدتره، خطرناکتره، چون به واسطه ماسک همش بیشتر دست نزدیک صورت میره. آره دائما صورتشون رو دست میزنن. یا مثلا من دیدم طرف ماسک رو میکشه پایین، قشنگ یه دور با دماغش و اینا ور میره و دور ماسک رو میذاره بالا. نگرانیم واقعا با این شرایطی که مردم خیلی بیخیال شدن و فکر میکنن که دیگه هیچ مشکلی نیست و دیگه نمیدونم، امیدوارم که به خیر بگذره. الان 4 ساعت و 50 دقیقه مونده تا ما برسیم به هتلمون توی استانبول از این جاده جدیده. قبلا حدودش 8 ساعت و خورده بود، ما الان حدوداً یه نیم ساعتی هستش که راه افتادیم و زده 4 ساعت و 50 دقیقه دیگه هم میرسیم که من حتی فکر میکنم زودتر از این هم خواهیم رسید. البته این اون جاده ازمیر به استانبول نیست، یه کوشادسی به ازمیره که یه هایویه، ولی خب به طور کلی برای ما که از کوشادسی داریم میریم، خب این جاده که خیلی جاده خوبیه، از اون به بعدش هم که شنیدیم یه جاده خیلی خیلی خوب و با استانداردهای خیلی بالا ساخته شده. بریم ببینیم چطوریه. داریم میرسیم به ازمیر. برای اون دوستایی که نمیدونن، ازمیر سومین شهر بزرگ ترکیه است و یه جورایی پیشرفته ترینش هم به حساب میاد. شهر خیلی مدرن و شیک و مرتبیه، تاریخ هم داره. کارخونه آبجوی افس هم اینجاست. حالا جلوتر میکنم تابلوش هم میبینیم. از من بپرسن که میگم تمیزترین و مدرنترین شهر ترکیه است و با کلاس‌ترین. اینجا افسه. کارخونه آبجو سازی. هم که کمپانی پورش و فولکسواگن و یه سری کمپانی‌های ماشین هستن. مزیت خیلی خوب ازمیر اینه که یه اتوبان در واقع 120 تایی، یعنی سرعتش 120 کیلومتره، از اول تا آخر ازمیر رفته و بعد حالا ازش در واقع خروجی‌های مختلف گرفتن و خیلی خوب برنامه ریزی شده و پیاده شده. به خاطر همین با وجود اینکه شهر بزرگی حدود 6 میلیون جمعیت داره، اما به نسبت از لحاظ ترافیک خیلی خوبه. خیلی کم پیش میاد که شما تو ترافیک بمونی و ترافیکش هم البته اصلا با اون چیزی که مثلا تو تهران پیش میاد قابل مقایسه نیست. و وسایل نقلیه عمومیش خیلی عالیه. فقط 2 تا خط مترو داره، یه جوری همه نقاط شهر رو کاور میکنه و واقعا مردم مشکل رفت آمد ندارن. آره مترو داره، تراموای داره، اتوبوس داره، فری داره، از این قایقای در واقع اتوبوس‌های آبی داره، چون که ازمیر رو یه جورایی 2 طرف دریا، ساحل دریا قرار گرفته، به خاطر همین با اتوبوس آبی هم میشه از یه جاهایی به یه جاهایی رفت. تنوع وسایل نقلیه عمومیش خیلی زیاده و خلوته، یعنی متروش واقعا
یه جوریه که در شرایط عادی هم هیچ وقت اینجوری نیست که بخوای وایسی، معمولا همیشه صندلی خالی وجود داره و اصلا شلوغ نیستش و خیلی با کیفیت و ترتمیز. آره واقعا خلوت و تمیزه. جاده هم که هایوی هم همونطور که میبینی که شلوغ نیست. آره و الان یه جوریه که عملا ما تو همین هایوی میریم مستقیم و از ازمیر خارج میشیم و میفتیم تو هایویی که از ازمیر میره به استانبول. یه جورایی عملا انگار از کوشاداسی هایوی هستش تا استانبول. من نکته جالبی که من در مورد ترکیه خیلی دوست دارم اینه که تو سفرهای رود تریپ به فواصل خیلی نزدیک مال، صبحانه، نمیدونم کافی شاپ، همه چی هست و حتی توی هر ساعت روز صبحانه سرو میشه. یعنی شما مثلا حتی عصر هم میتونید برید صبحانه بگیرید و این خیلی خوب. البته الان به دلیل کرونا متاسفانه ما جرأتشو نداریم که از این شرایط استفاده کنیم، ولی در شرایط خارج از کرونا این خیلی پوینت مثبتیه و خیلی لذت بخشه. کلا همه جا کافه وجود داره توی جاده و خیلی جالبه و دوست داشتنی و لذت بخشه که بری توی این کافه بشینی، حالا یا صبحونه بخوری یا یه کافی بگیری یا چایی بگیری به فاصله‌های خیلی نزدیک. و چایی و در واقع قهوه ترک هم دیگه همه جا هست دیگه، یعنی اصلا آره و صبحانه خیاطی هم ممکنه. آره دقیقاً. و اینکه مردم هم خیلی آرامش دارن، یعنی ساعت ها میشینن بدون استرس چای قهوه میخورن و یه حس رو منتقل میکنن. آره واقعا شما میتونی یه کافی بگیری از صبح بشینی لب دریا توی اون کافی شاپ، از منظره لذت ببری، کارتو انجام بدی و اصلا امکان نداره که تا شب کسی بیاد بهت بگه که مثلا بلند شو یا نمیخوای چیز دیگه اوردر بدی یا چیزی شبیه. الان از اینجایی که هستیم 450 کیلومتر تا هتل ما توی استانبول مونده و نکته خوبش اینه که از اینجا به مدت 311 کیلومتر ما اصلا لازم نیست که هیچ جاده ای عوض کنیم، همین جاده تا 311 کیلومتر دیگه مستقیم میره. خب ما از ازمیر خارج شدیم و تو جاده به سمت استانبولیم. آره این جاده یه جورایی فری اسپیده، در واقع محدودیت سرعتی حداقل فعلا روش نذاشتن و الان که ما داریم 150 تا بریم یه جورایی خیلی از ماشینا رو می‌بینیم که از ما خیلی تندتر دارن میرن. و یه نکته اینه که کلا اینجا وجود داره، اگر بخوام با ایران مقایسه کنم توی جاده ها، اینجا کلا محدودیت سرعت وجود داره تو جاده‌های مختلف، این هم هست، ولی خیلی به ندرت پیش میاد که جریمه بشیم به خاطر سرعت. یعنی یه جورایی فکر کنم مثلا تا 10 کیلومتر 20 کیلومتر بالاتر از سرعت هم وقتی میری یا حتی بیشتر جریمه نمی‌کنن و کلا هم خیلی به ندرت پیش میاد که جریمه کنن. الان ماشین رو بگیم ما 150 آره این موشک از کنار الان وارد شد. فکر کنم 200 سرعت رو داشت. واو. و همونطور که داشتم میگفتم خیلی به ندرت ممکنه که جریمتون بکنن. مثلا من در طول 2 سال کلا 2 بار جریمه شدم، با اینکه نسبت به ایران خیلی کمتر به سرعت و اینا دقت میکنم، ولی من ایران سالی 20 بار حداقل جریمه میشدم، ولی اینجا اصلا اونجوری نیست که جریمه کردن یه جورایی هدف باشه براشون. خیلی به ندرت. اگه دیگه شما چیکار بکنیم، مثلا ما تو فرودگاه اشتباهی یه جای پارک ممنوع پارک کرده بودیم یه جریمه شده بودیم مثلا. و اتفاقات رانندگی هم سوانح هم از ایران خیلی کمتره. آره حداقل اون چه که به چشم ما میاد. آره. خیلی کمتره و خب جاده ها خیلی بهتره، ماشین ها خیلی بهتره، استانداردتره و همه اینا خب دلیلشه دیگه. Just be. Don't dig it. Taking, just don't dig it.
drag it. امیدوارم که از این برنامه خوشتون اومده باشه و اگر اینطوره لطفاً در کانال ما سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. راستی یادتون نره که قسمت بعدی ما رو در استانبول حتما تماشا کنید. Taking time away. You always posting up pictures, trying to look like you winning. I'm writing rhymes in the key.